نوروز دل مؤمن ماه رمضان آمد. نوروز دل مؤمن ماه رمضان آمد. آن شوق ز جان رفته برگشته به جان آمد. آریم دمی تا یاد از فصل خزان خود. آریم دمی تا یاد از فصل خزان خود. این ماه بهارستان هنگام خزان آمد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران و برادران عزیز و ارجمند، آرزوی قبولی طاعات و عبادات تک تک شما را دارم و خوش هستم که در اولین برنامه افطاری سال 1402 هجری شمسی برابر با 1444 هجری قمری، ما به شیر سیرت با تقدیم برنامه به گونه زنده در خدمت شما سروران گرامی قرار دارم. دوستان عزیز، شما میدانین که برنامه افطاری همه ساله با آمد ماه مبارک رمضان آغاز میشه و هسته و هدف اصلی برنامه همانا مساعدت و دستگیری از نیازمندا هست، که در این برنامه هم انشاء الله العزیز تا ختم رمضان تلاش صورت میگیره تا بیشتری از فامیل های نیازمند برنامه افطاری دست بگیره. البته تشکری میکنم از مساعدت و کمک های مالی شما که به آدرس موبی گروپ ارسال کردین تا ای پول از آدرس برنامه افطاری بر نیازمندا برسه. دوستان عزیز، در برنامه افطاری سال 1402 هجری شمسی ما همراه با زاهد صدیقی در برنامه هستیم و همچنان آقای فدا محمد امیری در آشپزخانه برنامه افطاری هستند که برای مهمانای برنامه افطاری آماده میکنند. تشکر دارم از تمام همکارایم که در برنامه افطاری تلاش میکنند تا باشه بهترین برنامه تقدیم شما شود. خوب پر حرفی نشه، آغاز برنامه امروز خدا با تلاوت چند آیت از کلام پاک توسط آقای قاری مختار عطا که یکی از حنجره طلایی های ما هستند آغاز میکنیم. جناب قاری صاحب بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
صدق الله العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. خوب است که یادی داشته باشیم از یکی از تمیل کننده های برنامه افطاری. دسترخوان افطاری تان را با محصولات خوش ذائقه سوپرکولا زیبایی ببخشید. سوپرکولا کیفیت از آن ماست. تشکر. تشکر از تمیل کننده. خوب دوست عزیز، آرزو دارم که شما هم افطار خوب و خوشی داشته باشین و برای ولایتی که تا هنوز فرصت افطار نرسیده بر اونا هم افطار خوب آرزو دارم. خب امیری عزیز بفرمایین کمی غذا بتین برای سادات عزیز هم و برای قاری صاحب هم اگر بر ما هم لطف کردین که چه بهتر. خب دناخواست یک سلام علیکی با بیم دعا داشته باشم. ما هم به نوبه خود سلام تقدیم میکنم خدمت شما عزیزانی که امی لحظه بیننده افطاری هستین. هر کجایی که هستین جور و ساعت سلامت باشین و ما همچنان ماه مبارک رمضان، ماه صیام، ماه نزول قرآن بر شما عزیزات تبریک و تهنیت گفته، انشالله که روزهای رمضان به خوبی و خوشی سپری بکنین. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین. بفرمایین. خب جناب سادات عزیز بفرمایین افطار خو کردین انشالله. کوتاه تا فرصتی که آقای امیری سوپ میریزن، سیر سادات کی هست؟ بسیار تشکر جناب سیدر صاحب. اولتر از همه بسیار خوشحال هستم که امروز در کشور عزیز افغانستان بعد از سالهای زیاد روزه را با هم دیگر چیده ما افطار میکنیم. یک احساس بسیار خوشی است. قسمی که شما فرمودین اسم سیر سادات هست و ما بنیانگذار امید فردا که یک پروژه است که بعدا دربارش معلومات میتم و در پالوی از ما رشته هستیم. ما چارتر سریفاید اکانتن یا به اصطلاح دری ما شما محاسب مسلکی هستم در رشته ACCA که اسوسییشن اف چارتر سریفاید اکانتنز گفته میشه. ما درس خوندیم، امروز FCCA هستم و یک شرکت دارم. تشکر. در انگلستان. بفرمایید. خب با این حرفای تان ان شاء الله میشنیم در لابلای برنامه. خب ما پیش از اینکه برنامه آغاز شه با شما چند حرف و حدیث داشتم، گفتین که مدت زمان طولانی شما از کشور بیرون بودین. کجا بودین و چه وقت اومدین به کشور؟ تشکر. بله ما تقریبا شاید 13 سال شده باشه که من از کشور عزیزم دور هستم، در لندن کشور انگلستان زندگی میکنم. بله. و در همونجا مصروف زندگی و یک افغانستان کوچک ما به خود اونجا جور کردیم. پس به این معنی که شما 13 سال بعد به افغانستان برگشتید؟ یک بار برگشته بودم اما فعلا 13 سال بعد ماه مبارک رمضان ده اینجا. اولین رمضان پس از 13 سال. سلامت باشین. خب کم کم سوپ هم بگیرید. انشاءالله قصه میکنیم در لابلای برنامه. خب با غذاهای افغانی پشت کدام غذا بیشتر دق شده بودید سادات عزیز؟ یک خوبی بسیار در لندن است که امروز تمامی سهولت هایی که در کابل افغانستان است در اونجا هم ما داریم. رستوران های بسیار خوب است، غذاهای افغانی است، تمامی غذایی را که ما در اینجا میخواییم در اونجا هم الحمدلله یک قسم گفتم اگر افغانستان کوچک به خود جور کردیم داریم. خود در نخست وقتی که رفته بودم باور کردیم که غذای افغانی را چون محصل بودم اون وقت و بعض غذای نرمال که در اونجا مروج سور استفاده میکردیم باور کردیم بعض اوقات غذای افغانی را خوب میدم چرا که در نخست به ما سهولت زیاد نبود، رستوران افغانی نبود، اما فعلا الحمدلله تمامی سهولت در اونجا هم فراهم است. خب از بنیادتون بگوین سادات عزیز، چه زمانی بنیاد شما آغاز کردین و چه کارهایی کردین؟ تنها خودتان بودین که آغاز کردین یا کسای دیگه هم همراه با شما بوده؟ تشکر. ما در سال در اواخر سال 2018 ما به یک فکر به اندیشه افتیدیم که ما در رابطه به موضوعات اجتماعی افغانستان بعض برنامه ها بسازیم. یک واقعی بسیار تلخ در فامیل ما اتفاق افتاد که واسه بدن شاید بتون معلومات ارائه بکنم. ما به می فکر شدیم که مشکلاتی که در اجتماعی افغانستان بسیار زیاد است و به مثل موضوع مهاجرت یا خانم ها را که به بد میتن و یا ازدواج های زیر سن معلولین در افغانستان، بعضی مشکلات زیاد ما داریم. ما خواستیم که برنامه ریزی کنیم در رابطه به این موضوعات، در رابطه با مشکلات و در رابطه با راه حل از اون. وقتی که ما در افغانستان فعالیت خود شروع کردیم و برنامه را آغاز کردیم، هر قصه و داستان را که ما میگرفتیم یک مشکل در بین از اینا بسیار آن بود و او موضوع فقر بود در افغانستان. هر آن شخص را که ما اگه میرفتیم در رابطه به بد داده شده می بود و میخواستیم داستان زندگیش را بپرسیم، اونا اولین موضوع را که یادآوری میکنن از فقر صحبت میکنن. با به این فکر رفتیم که
ما باید است که بعضی فعالیت های خیریه هم در افغانستان باید داشته باشیم. در نخست ما بعضی فامیلا را از انگلستان به افغانستان معرفی میکردیم. در ماه مبارک رمضان یک کمپاین برای انداختیم در سال 2020 که ما هدف 20 فامیل قرار دیم با 21 فامیل مساعد رساندیم. سال بعدیش هدف 50 فامیل قرار دیم با 54 فامیل مساعد رساندیم و سال قبل که سال 2020 بود ما هدف 100 فامیل قرار دیم ما با 115 فامیل مساعد رساندیم. در همین انگام ما با یک دوست که اسمش آقای خوشحال احمد است، یک شخص یک تجارت پیشی بسیار خوب در کشور انگلستان هستند، اونا همراه ما پیوستند و ما امروز با 264 فامیل به شکل دائمی به شکل دوامدار در افغانستان مساعدت می رسانیم در نقاط مختلف افغانستان در ولایت جنوب، شرق و مرکز. بسیار زیاد تشکر، خداوند شما را توفیق بیشتر بده. خب انشاءالله ادامه این بحث با شما هم حتما خواهیم داشت. بفرمایید کمی غذا هم بگیرین، ما چند تا گپ با جناب قاری سبتا انشاءالله با اونا چند تا گپ دارم و بعد از او صحبت خود با آقای سادات ادامه می دیم. جناب قاری، فقط یک تا سوال، ختم ماه مبارک رمضان داری بخیر؟ الحمدلله خداوند بخیر کنه. شروع میکنین سر از امشب یا دیشب شروع کردین؟ نه خیر، ما یک دو شب بعد شاید شروع کنیم. بخیر. خب دو شب بعد تصمیم بر چی هست در چند شب؟ بخیر، ممکن که 20 شب باشه، 20 هفته رمضان انشاءالله. خداوند قبول کنه، خداوند قبول کنه. از سوپ خوردین؟ چطور بود؟ بسیار مزه‌دار، سوپ که درش گوشت استفاده نشده اما بسیار مزه‌دار. خب امیری عزیز، بگوین که سوپ چی هست، مواد که شما استفاده کردین دری خودتون معلومات بدین بهتر است. سیره سوپ، بله، سوپ را که استفاده کردیم سوپ مکس ویجیتبل یا ترکاری مکس است که آماده کردیم و دا پلویش قابلی پلاو آماده کردیم. تشکر. قورمه از کوفته آماده کردیم، سبزی آماده کردیم، یک سالات بسیار مکس سالات زیتون آماده کردیم. و نگفته نباید بود که یک کاسترد یا فرینی از توت زمینی سرشار زیتون. تشکر. کوتا در یک جمله، اگر امروز سیر سادات افطاری آماده میکردن از این غذا کدامش میبود؟ خودتان آشپز میبودین. سوال بسیار خوب کردین. البته بسیار از کوتا جواب بدم، چیزی بود که خدا با خوب سیر بساختم. هر یک چیز جور میکردم که مثلا خود مثلا چی میبود؟ چی را یاد دارین در آشپزی؟ چیزی را که اول شروع کردم یاد گرفتم در لندن امی قورمه با بود، چرا که بسیار آسان است، پیاز بنجوری. تشکر. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین دوست عزیز. در لحظه ملکوتی افطار تراوت وجودتان را با جوس پارادایس احساس کنید. خوب دوستای عزیز، تشکر از تمیل کننده ما. همچنان میدونین که در فرصت افطار و در لحظات افطار چیزی که بسیار مهم هست دعا هست. دعا کنیم تا خداوند مشکلات کشور ما را پایان ببخشه. ادامه برنامه افطاری پس از لحظاتی. خوش آمدین. ادامه افطاری را به گونه زنده از شبکه طلوع بیننده هستید. دوست عزیز، در خدمت شما هستیم. جناب آقای سیر سادات، بازرگان و مسئول بنیاد امید فردا و همچنان جناب قاری صاحب مختار عطا در میز افطار یا در سفره افطار، بالای سفره افطار با ما هستند. خب آب میوه 100% طبیعی نیتروسی با طعم‌های مختلف به بازار آمد. اول امتحان کو، بار بار نوش جان کو. نیتروسی جوس واقعی. ما فکر میکنم این طعم مالته هست. خب انشاءالله که یک جوس بسیار خوب هست. سادات عزیز، خب میخواییم در ارتباط با فعالیت‌های بنیاد شما بیشتر از شما حرف و حدیث داشته باشم. پلان شما برای سال جاری، سال 2023 چی هست؟ درست، تشکر. قسمی که قبلا فرمودم، ما در دو بخش ما فعالیت داریم. یکی بخش برنامه‌سازی است که ما فعلا هم تقریبا 3 برنامه در رابطه با موضوعات بد دادن خانم‌ها، در رابطه با موضوع معلولیت، در رابطه با موضوع مواد مخدر در افغانستان ما برنامه ساختیم که در رابطه با راه حل مشکل و در رابطه با مشکل صحبت می‌کنیم. چون ما با این باور هستیم که تا وقتی که درباره یک مشکل صحبت نکنیم ما نمیتونیم در رابطه با رای حل از صحبت کنیم. در رابطه با کارهای خیریه ما در افغانستان، ما فعلا توجه زیادتر بالای فامیل هایی میکنیم که خانم بیوه است و چندین طفل از او مانده و در کدام ولایت در البته ما فعلا
همکارای ما در ولایت شمال، جنوب و مرکز هستند، اما پلان داریم که در آینده ها اگر ما همکارایی را پیدا کنیم که در دیگر ولایت ها را هم اونا به ما همکاری بتونن کنن. ما فامیلایی که خصوصا خانمایی که بیوه هستن، اطفال دارن و اطفالشان بی سرپرست هستن، اونا را ما به شکل هر دو مباد ما بهشان به شکل دوامدار مساعدت میرسانیم. خب تشکر. این مساعدت شما شامل چی هست؟ یعنی از پکیجایتون بگوید. مساعدت ما پولهای نقد میباشد. بله. ما به حساب در سطح در اوسط ما 10,000 افغانی را در نظر گرفتیم به هر فامیل که هر دو مباد ما مبلغ 20,000 افغانی ما برشان تسلیم میکنیم و پروسه ما یک پروسه بسیار واضح و شفاف است که ما هر گاهی که بر فامیلا پول توزیع میکنیم ما یک پیش خود یک بخاطر ثبوت یا یک پیش ما یک ویدیو از گرفته میشه که پیش خود ما میباشه ما اکثر نور نشر نمیکنیم و بخاطر تعداد مشخص هست که برای چی بله بله قسمی که قبل فرمودم 264 فامیل در سطح افغانستان در بله ولایت جنوب شمال و خب سروی تان چگونه هست کی سروی تیم مشخص و منظم دارین که سروی کنن تا امو حق بغدار برسه و نیازمند واقعی فهمیده شود ما یک تیم داریم تیمی که اونا ریسرچ میکنن یا معلومات میکنن و همراه با منطقه‌های مختلف به تماس هستن و هر یک داستانی که اونا به مطابق با شرایط ما پیدا میکنن اونا در نخست میرن معلومات از اونا رو پیدا میکنن همراه با موکیل منطقه معلوماتشان دقیق به حساب معلومات میکنن که واقعا امی شخص نیازمند هستن و بعد از او باز تیم دیگه ما میرن که از اونا یک ویدیو میگیره که ویدیو به ما در لندن ارسال میشه باز ما در لندن ویدیوش رو میبینیم البته که کیسای زیاد میباشه که ما هیچ وقت نمیتونیم که نی بگوییم برشان بعد از اینکه ما اونجا پیش ما ویدیو اولشان میه که داستان زندگیشان میباشه باز ما رو در سیستم دائمی ما در مسائل دائمی سلامت باشین تشکر از معلوماتتان در مورد بنیاد خب بیاین کمی داخل زندگیتان شویم شما در فامیل پدر جان و مادر جان همچنان با شما هستن همه در لندن زندگی میکنین یا اونا افغانستان هستن و شما تنها در لندن هستین خیر پدر جان و مادر جانم در لندن نیستن انشالله که در زودی کوشش میکنم در لندن داشته باشم شون اونا در ترکیه زندگی میکنن ترکیه خب چقدر وقت شده که ندیدی شون ما البته به شکل از زمانی که در ترکیه هستن ما به شکل دوامدار میبینم شون و امی لحظه هم همراه ما هستن در افغانستان و بدون دیدن پدر مادر خیلی امکان داره که زندگی به شکل یکی از ویژگی های مادرتان بگوین سادات عزیز یعنی هر انسان یک ویژگی منحصر به فرد خود داره دقیقاً. شما ما و هر شخص دیگه ویژگی منحصر به فرد مادر جان شما چی هست مادر جانم یک خانم مهربان خانم دلسوز یک خانم که همیشه کوشش کردن که مرا به یک جای برسونن البته من یک داستان بسیار جالب میگم براتون که زمان رسید که ما در هر یک افغان کس در مهاجرت زندگی کرده مشمای جنگای 40 ساله زندگی های همگی ما رو پخشی بلنده خود داشتن مادر جانم به این اندازه مهربان بودن که اینا یک سیت طلای خودن که یگانه سیت طلایشان بود او زمان فروختن و به ما یک کامپیوتر خریدن که من از طریق از کامپیوتر امروز به جایی که هستم امروز از برکت و لطف مهربانی از اونا هستم که من توانستم که به بخشایی که من میخواستم وارد شوم و وارد ساختم تشکر خودن. یک سوال بسیار کلیدی و جاندار در بین دوتا مادر جان و پدر جان کدامشان بیشتر شما دوست دارید شاید فعلا مرا ببینن و من متأخر هستم که هیچ وقت گفته نمیتونم که کدامشان انتخاب بکنم البته هر دویشان انتخاب یک تا جمله‌ای که هیچ وقت برشان نگفتی میشه که چون بیننده برنامه هستن فعلا برشان بگویید خب بدون شک پدر و مادر یکی از بلی. هم قوت انسان است هم ضعف انسان است چون بسیار دوستشان می داشته باشیم و واقعا از این تریبون شما ما استفاده کردم برشان میگم که واقعا بسیار دوستشان دارم تشکر سلامت باشین تشکر از سیر سادات جا دارد تشکری کنم از شرکت صنعتی پامیر سکلت اولین و بزرگترین تولید کننده موتورسیکلت در سطح افغانستان بابت اسپانسر برنامه افطاری سال 1402 تشکر خوب پوزش که دست ما در قاب خورد آقای امیری لطف کرده بودن زحمت کشیدن تشکر از مهمان ما همچنان دوستان عزیز برنامه ما ادامه داره تمنای همراهی شما را دارم خوب است که یک وقفه بگیریم و پس از او باز هم برنامه را ادامه بدیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته حلول ماه مبارک رمضان ماه صیام و قیام ماه طاعات و
عبادات را به کافه مسلمین جهان تبریک و تهنیت عرض می دارم. امید که در این ماه مبارک دست هموطنان نیازمند ما را گرفته و قلبهایشان را نوازش کنیم. من زاهده صدیقی با جمع از همکارا مهمان خانه های شما هستیم. امید که روز اول ماه مبارک رمضان به خوبی و خوشی سپری شده باشه. سپاس از هموطنان ما که از داخل و خارج از کشور پول ارسال کردند تا ما دست هموطنان نیازمند ما را بگیریم و برشان مساعدت داشته باشیم. همچنان سپاس فراوان از تمویل کننده های برنامه ما که بر ما برنامه ما را تمویل کردن. سوپرکولا دسترخوان افطاری تان را با محصولات سوپرکولا زیبایی ببخشین. سوپرکولا کیفیت از آن ماست. تشکر میکنم از تک تک تان که تا این دم بیننده برنامه ما بودین. فامیلی که قرار است امشب مورد مساعدت قرار بگیرند، عبدالقدوس نام دارد که در فامیل 11 نفر هستند و 8 فرزند دارد که 3 فرزندشان فرزند نخستشان عبدالله نام دارد که مشکل ادراری دارد و ادرار خود را ذریعه پایپ موقتی اطرا می کند. عبدالملک فرزند دومشان در زبانشان دانه می باشد و مصطفی فرزند سومشان است که مصاب با بواسیر خونی می باشد. بیشتر موارد را در بسته تصویری می بینیم و بازم در ادامه با شما هستیم. مسته بچگکای مریض است، بچه کلان ما که اسمش عبدالله است، فرزند عبدالقدوس و چیز است، آله تناسلیش بند است، به حساب درارش نمیه. این فقط نمی قما توانستیم که به شفاخانه اتاترک مراجعه کردیم و هم قدر کرد که یک پلاستیکی پایپ برزی داد که هم درارش بیرون خارج شد. دیگه اینی را هرچی که چی کردیم نشد، افغانستان تداویش حتی میگند که به خارج ببر. بچه دوم عبدالملک نداره، در نهای زبانش دانه است که حتی گلونش میگیره، دیگه بسیار به تکلیف است، حتی نان خوردن بعضی وقت میمانه. بچه سوم که است محمد مصطفی نام داره، ای از نایه مقعدش هست به حساب بواسیر است، بواسیر خونی، حتی رودش از مقعدش بیرون میبره که او را بعضی وقت هم مادرش بسیار به تکلیف است، حتی به دستکش به دست خوب میکنه، پس رودش به بسیار سختی داخل چی میکنه، بدنش میکنه. خوش آمدین. ادامه افطاری در بیننده هستید دوست عزیز. وضعیت فامیل بدون شک فضای استودیو را تراژیک ساخت و مطمئن هستم که قلب هر کدام شما را جریحه دار ساخت. همین لحظه حتی واژه ها از انسان با احساس فرار میکنه. خب دوست عزیز، فهرست اسامی مساعدت کننده های برنامه افطاری شبکه طلوع و روژمات شبکه لمر در سال 2023 از طرف شورای تجاران افغان مقیم امارات متحده عرب 1,000,000 افغانی، سهم امشب 33,000 افغانی، بنیاد خیریه اتاق های تجارت بین المللی در افغانستان 600,000 افغانی، سهم امشب 20,000 افغانی، بنیاد خیریه اچ بی فاوندیشن 3,000,000 افغانی، سهم امشب 100,000 افغانی، شرکت هوایی کامیر 1,000,000 افغانی، سهم امشب 30,000 افغانی، حاجی نور محمد قادری تاجر ملی از ولایت بلخ 750,000 افغانی، سهم امشب 25,000 افغانی، الحاج حبیب الله پیرزاده رئیس مجتمع شرکت های ACCL انترنشنال 900,000 افغانی، سهم امشب 30,000 افغانی، عمر و شیلا از لاس انجلس امریکا 160,000 افغانی، سهم امشب 8,000 افغانی، احمدی از ولایت کابل 450,000 افغانی، سهم امشب 15,000 افغانی، بی بی حاجی از میرلند امریکا 300,000 افغانی، سهم امشب 10,000 افغانی، محمد قسیم امینی و فامیل آن 150,000 افغانی، سهم امشب 5,000 افغانی، عبید رسولی از شهر آلکورف کالیفرنیای امریکا 83,883 افغانی، سهم امشب 10,000 افغانی، بی بی حاجی از تورنتوی کانادا 186,000، سهم امشب 6,200 افغانی، بنیاد خیریه ندا زاهد 150,000 افغانی، سهم امشب 5,000 افغانی، منصور از کابل 150,000 افغانی، سهم امشب 5,000 افغانی، حاجی میرویس نصیری از هامبورگ جرمنی 60,000 افغانی، سهم امشب 5,000 افغانی، بی بی حاجی فریده سوری از تورنتوی کانادا 37,050 افغانی، سهم امشب 10,500 افغانی، بی بی حاجی از کانادا 6,300 افغانی و کارت مواد اولیه شامل آرد، برنج، روغن، چای سبز، بوره، لوبیا و غیره از طرف شرکت هجرت عزیزی لیمیتد
United در مجموع 324 هزار افغانی مساعدت شده که تقسیم به دو حصه مساوی برنامه افطاری تلویزیون طلوع و تلویزیون لمر برنامه روزماتی که سهم امشب تلویزیون طلوع 162 هزار افغانی می باشد که سهم این فامیل که این سهم به دو خانواده در برنامه افطاری به گونه مساوی تقسیم می‌گردد که سهم هر فامیل 81 هزار افغانی می باشد. تشکر از تمام دوستایی که به آدرس موبی پول فرستادن. آقای عبدالقدوس با خود داریم، بسیار زیاد خوش آمدین. تشکر زنده باشین. خب تشکر و دوست عزیز مقدار پول که به مقدار 81 هزار افغانی هست همراه با مواد اولیه از شرکت هجرت عزیزی ایره بره آقای سادات میتوم، اونا هم مقدار پولی که از طرف خود تخصیص دادن بره عبدالقدوس جان تفیز کنن. فقط در یک جمله چه مقدار پول بره شما بره فامیل امشب ما تخصیص دادین؟ خب متاسفم واقعا، من احساس متاثر هستم که موضوعی که صورت گرفت اما ما در پلیتون هستیم و انشالله که شما را تنها نمیگذاریم. ما مبلغ 50 هزار افغانی را بر شما در نظر گرفتیم و همچنان ما یک کارت را برتون تسلیم میکنم که شما بعد از عید به خیر امرو با ارگان ما با تماس شوید و ما کوشش میکنیم که شما را به شکل دائمی با شما مساعدت برسانیم. خداوند مشکل شما را حل کنه. بسیار زیاد مبلغ 50 هزار هستیم شما. تشکر، سلامت بفرمایید. خوب دوستای عزیز، آرزو دارم که مشکل عبدالقدوس جان و جمعی از هموطنان ما که دچار مشکل هستند تمام شود. ادامه برنامه افطاری پس از لحظاتی. رمضان ماهی است که در این ماه مبارک خداوند درهای رحمتش را برای بندگانش باز می کند و از هیچ لطف و رحمت خود دریغ نمی کند. بر ماست که چقدر از این ماه استفاده خوب می کنیم. سپاس فراوان از شما دوست عزیز که بیننده برنامه ما هستین. در لحظه ملکوتی افطار تراوت وجودتان را با جوس پارادایز احساس کنید. تشکر میکنم از تمویل کننده های برنامه ما و همچنان فامیل دوم که امشب قرار است مساعدت بایشان صورت بگیرد، هیله جان میباشد که در فامیل 5 نفر زندگی میکنند، شوهرشان بیکار است و همچنان شوهرشان از ناحیه پا معلول میباشند. فرهاد جان دخترک 6 ساله ایشان می باشد که دست و پایشان سوخته و نیاز به عمل جراحی دارند. بیشتر موارد در بسته تصویری با هم می بینیم. ما مادر دخترک هستم، تقریبا 1 سال میشه که دخترم سوخته. تداوی زیاد کردیم، در شفاخانم تقریبا 2.5 ماه بستر بود. در شفاخانه 100 طفل دخترکم در اوجوش سوخته، در سر چری بود، اوجوش سردستکاش سر مکمل جانش چپه شده بود، امی تختی سینهش، شکمش، پایکاش، کل جاش سوخته. دیگه در شفاخانه بستر بود، دکترها گفتن که باید عملیات شوه. بعد از او بردیمش در شفاخانه استقلال، اونا قبول نکردن، گفتن کلاناس از خوردان نیست. دیگه از اینی عملیات زیاد میشد، شوهرم غریب کار بود، شوهرم بیخی بیکار است، توان عملیاتش نداریم. دیگه باید دکترها میگی دخترکم باید 100% عملیات شوه. در بدون عملیات جور نمیشه، زخمش عمیق است، 1 سال میشه که تا فعلا دخترکم زخمش تازه است، هنوز جور نشده. دوای یونانی از هر رقم که هم هر کس گفتن یک مشوره دادن، از این ملم که از شار میگیرن، از کوچه کافروشی و اینا، از همش گرفتم، هیچ تاثیر نکرد. باز دکترام گفتن دخترک دوستش زیاد چرک میته و تال خوندیزی بسیار شدید داره در وقت پانسمان. اتال ما متوان پانسمانش هم نداریم که پانسمان کنیم دخترم. بسیار دیر تاو میکرد دخترم، تاو لرزه و اینا داشت. دیگه از توجه مردم هم میخواییم که برم کمک کنن، هم دخترکم به خیر عملیات شوه که سیاسر است، روز به روز کلان میشه. این رنج از بر کل فامیل ما، تقریبا 1 سال است که ما امروی دخترکم رنج میبریم. بله، ادامه افطاری را به گونه زنده از شبکه طلوع بیننده هستید. خواهر به استودیو خوش آمدید میگیم و یک جمله از خداوند میخواییم که خداوند مریض از اینها را شفای عاجل نصیب کرد. بسیار زیاد خوش آمدید.
فهرست اسامی مساعدت کننده های برنامه افطاری شبکه طلوع و روژمات شبکه لمر در سال 2023 از طرف شورای تجاران افغان مقیم امارات متحده عرب 1 میلیون افغانی، سهم امشب 33 هزار افغانی، بنیاد خیریه اتاق های تجارت بین المللی در افغانستان 600 هزار افغانی، سهم امشب 20 هزار افغانی، بنیاد خیریه اچ بی 3 میلیون افغانی، سهم امشب 100 هزار افغانی، شرکت هوایی کام ایر 1 میلیون افغانی، سهم امشب 30 هزار افغانی، حاجی نور محمد قادری تاجر ملی از ولایت بلخ 750 هزار افغانی، سهم امشب 25 هزار افغانی، الهاج حبیب الله پیرزاده رئیس مجتمع شرکت های ACCL انترنشنال 900 هزار افغانی، سهم امشب 30 هزار افغانی، عمر و شیلا از لاس انجلس امریکا 160 هزار افغانی، سهم امشب 8 هزار افغانی، احمدی از ولایت کابل 450 هزار افغانی، سهم امشب 15 هزار افغانی، بی بی حاجی از میرلند امریکا 300 هزار افغانی، سهم امشب 10 هزار افغانی، محمد قاسم امینی و فامیل آن 150 هزار افغانی، سهم امشب 5 هزار افغانی، عبید رسولی از شهر آلکورف کالیفرنیا امریکا 83 883 افغانی، سهم امشب 10 هزار افغانی، بی بی حاجی از تورنتوی کانادا 186 هزار افغانی، سهم امشب 6200 افغانی، بنیاد خیریه ندا زاهد 150 هزار افغانی، سهم امشب 5 هزار افغانی، منصور از کابل 150 هزار افغانی، سهم امشب 5 هزار افغانی، حاجی میرویس نصیری از هامبورگ جرمنی 60 هزار افغانی، سهم امشب 5 هزار افغانی، بی بی حاجی فریده سروری از تورنتوی کانادا 37 هزار و 50 افغانی، سهم امشب 10 500 افغانی، بی بی حاجی از کانادا 6 300 افغانی و کارت مواد اولیه شامل آرد، برنج، روغن، چای سبز، بوره، لوبیا و غیره از طرف شرکت هجرت عزیز لیمیتد در مجموع 324 هزار افغانی مساعدت شده که تقسیم به دو حصه مساوی برنامه افطاری تلویزیون طلوع و تلویزیون لمر برنامه روژماتی که سهم امشب تلویزیون طلوع 162 هزار افغانی می باشد که این سهم به دو خانواده در برنامه افطاری به گونه مساوی تقسیم می گردد که سهم هر فامیل 81 هزار افغانی می شود. خب من این پول همراه با کارت مواد اولیه که از طرف شرکت هجرت عزیز هست برای آقای سادات تسلیم میکنم و در یک جمله از ایشان هم می داشته باشم که چه مقدار پول برای خواهر اینا تخصیص دادن. سادات عزیز بفرمایید. 81 هزار افغانی همراه با کارت مواد اولیه از شرکت هجرت عزیز. خانم هرای خواهر عزیز، واقعا دوستان از دخترکتان شنیدیم، بسیار متاثر شدیم. انشالله که هر آن چیزی که از توان ما باشه انشالله در خدمت شما می باشیم. مبلغ 50 هزار افغانی رو ما اینجا اضافه کردیم و همچنان یک کارت در اینجا ماندیم که شما بعد از اید بخیر امرا با همکارای ما به تماس شوین و ما کوشش میکنیم که شما رو به شکل دائمی بر شما ما همکاری بکنیم. بسیار تشکر. سلامت باشین. خداوند مشکل خواهر حل کنه و صحت دخترکشان خوب بگردانه. خب آب میوه 100 درصد طبیعی نیتروسی با طعم‌های مختلف به بازار آمد. اول امتحان کو، بار بار نوش جان کو. نیتروسی جوس واقعی. تشکر از تمویل کننده. انشاءالله در ختم برنامه، فعلا که فرصت نیست، حتما ذائقه از اینا را خواهیم چشید. دوستان عزیز، شما هموطنانتان را از یاد نبرین. با اندک پولی که شما مساعدت میکنین و روان میکنین به آدرس موبی، انشاءالله بر مستحق ترین افراد برشان میرسه. امیدوارستم که هموطنتان و همنوتان فراموش نکنین. خب خوب است که یک وقفه کوتاه داشته باشیم و پس از وقفه ادامه برنامه افطاری را از شما خواهش میکنم که دنبال کنین. خدا برای اینکه خوبی ها را با ما یادآوری کند، ماهی را در نظر گرفته. ماهی که در آن ماه مهمان خداوند هستیم و خداوند با عشق از ما پذیرایی میکند. همراهی شما را خواهان هستیم. سپاس فراوان از تمویل کننده های برنامه ما، شرکت صنعتی پامیر سیکلت، اولین و بزرگترین تولید کننده موتورسیکلت در سطح افغانستان بابت اسپانسری برنامه افطاری سال 1402. همچنان تشکر میکنم از امکارم که تا این قسمت از برنامه را پیش بردن، از مهمان ما که امشب دعوت ما را پذیرفتن و به برنامه آمدن، دست یک نیازمند و هموطن ما که واقعا مستحق است را گرفتن و همچنان مهمان ما 30 کارت را بر ما دادن به خاطر از اینکه به فامیل هایی که واقعا نیازمند هستن ما این کارت را تا 15 شب رمضان تمویل کنیم و برشان بدیم. در استودیو با ما حاجی صاحب صفی الله هستن، سیار جمالی هستن، ببخشید سیار جمالی هستن، خوش آمدین و میشنات زیبایی را که آماده ساختین بر ما
به خانش بگیره. سلامت باشین، رمضان شریف مبارک باشه، انشاءالله در خدمت هستیم. مژده بر پیر و جوان، مای خدا می آید، مای خوشبختی ما در دوزرا می آید، مای الطاف خداوند و نجات از آتش، شکر ایزد که بر در دوا می آید. روزه داران همم میمان خدا می گردن، شادمانی بدلی شاو و گدا می آید. جز خدا خلق ندانن ثواب این ما، ماییم در دیو و ایسان به ما می آید. هر کسی عاشقیم آن مای مبارک باشد، بر بین مودن این دهی ندا می آید. مای دینداری و هم مای نزول قرآن، شب قدری که در آن شفا می آید. زین سبب سخت عزیزی تو دلشاد بود، تاج عزت و سر و عقده گشا می آید. مژده دل رمضان آمده یک بار دیگر، مژده دل رمضان آمده یک بار دیگر، باز شام و سحری دیگر و افطار دیگر، باز شام و سحری. ای که از سوی خدا جانب ما آمده ای، ای که از سوی خدا جانب ما آمده ای، نیز جز ذات خداوند به ما یار دیگر، نیز جز ذات خداوند به ما یار دیگر. مژده دل رمضان آمده یک بار دیگر، باز شام و سحریم. رمضان است به ما همچو تسلای دلیم، رمضان است به ما همچو تسلای دلیم، مرهم دیگری بر زخم دل افگار دیگر، مرهم دیگری بر زخم دل افگار دیگر. مژده دل رمضان، رمضان رمضان آمدم از بر شفای دل ما، تو طبیب و تو طبیبی و منم عاشق بیمار دیگر، کربالی ز گناه است و من و خلاقم، نیز باری گنم را که خریدار دیگر. توی میمان منو میروی از شهر دلم، ما به امید شرف یا بیو دیدار دیگر. توی از بر صفای دل تاریک فلا، نیز جز معصیت است جانب ما کار دیگر. وای آی آی پادشاه بر درت با سوز و افغان آمدیم، رنگ زرد و آی سرد و چشم گریان آمدیم، توفه ای طاعت ندارم غیر یسیان در بغل، توبه بلیم جان برگف زار و ایران آمدیم. بسلاتم بسلامی بیدد بر رسول الله و آلش تا عبد، خدایا تو آن کن که انجام کار تو خوشنود باشی و ما رستگار،
نان کن که فردا به میدان عشق